ادی گوردو یکی از محبوب ترین کاراکترهای سری تکنه، کاراکتری که با اون حرکات موزون و آکروباتیکش خیلی‌ها رو طرفدار خودش کرده. یه پسر از یه خانواده پولدار برزیلی که فقط برای سرگرمی مبارزه نمی‌کنه، بلکه دنبال انتقام هم هست. انتقامی که داستان ادی گوردو رو در مجموعه تکن رقم میزنه، از استاد مرموزی که بهش این حرکات آکروباتیک رو آموزش داد تا آشناییش با کریستی مونتیرو. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره کاراکتر ادی گوردو از سری تکن. هممون ادی گوردو رو با اون حرکات موزون چشم نوازش میشناسیم، اما شاید براتون جالب باشه که بدونین پرفورمر یا شبیه ساز این حرکاتی استاد رزمیکار برزیلی به نام مارسلو پاریرا. پاریرا میخواست که اسم کاراکتر ادی رو تونی بامبا بذارن، اما این اسم توسط تیم سازنده رد شد که این مسئله یه مقدار باعث دلخوری پاریرا شد، چون دوست داشت ادی اسم برزیلی داشته باشه. از طرف دیگه گوردو تو زبان پرتغالی به معنی چاقه و ادی گوردو یعنی ادی چاقه که این یه جورایی با شخصیت ادی جور در نمیاد. در فیلم تکنی که سال 2009 منتشر شد، کاراکتر ادی هم حضور داشت. بازیگر ادی تو این فیلم یه مارشال آرتیست حرفه‌ای برزیلی به نام لاتیف کراودره. نکته جالب در مورد لاتیف کراودر اینه که استایل و چهرهش شباهت زیادی به حکیم آلستون که اتفاقا اونم یه رزمیکار و بازیگر حرفه‌ای داره، اما این دو نفر هیچ نسبتی با هم ندارن. اسکین جانبی ادی تو اکثر شماره‌های تکن تایگر جکسونه، یک کاراکتر با استایل دهه‌های 70 و 80 آمریکا. مثل اینکه در مراحل اولیه تولید بازی قرار بوده این دوتا شخصیت یکی باشن و در واقع هر دوشون ادی باشن، اما در نهایت تصمیم گرفتن که دوتا کاراکتر جدا باشن. تو مراکز بازی دورانی که پلی استیشن یک حسابی سر و صدا به پا کرده بود، خیلی از کسایی که تکن 3 رو بازی میکردن ادی گوردو رو به عنوان مبارز انتخاب میکردن. دلیلش هم خیلی ساده بود، چون ادی یکی از آسونترین و قوی‌ترین ترکیب ضربات رو داشت. فقط کافی بود با دسته پلی استیشن 1 ترکیب ضربدر و دایره رو پشت هم میزدین و ادی شروع میکرد به انجام حرکات آکروباتیک و کسی هم جلودارش نبود. اولین حضور ادی گوردو در سری بازی‌های تکن مربوط به بازی محبوب تکن 3 میشه. طبق داستان ادی برزیلیه و توی خانواده خیلی پولدار به دنیا اومده. دقیقاً مشخص نیست این همه پول از کجا اومده، ولی ظاهراً پدر ادی با یه باند بزرگ مواد مخدر، یعنی همون کارتل که تو بازی با عنوان سازمان ازش یاد شده، ارتباط داشته. در سن 19 سالگی یه تراژدی وحشتناک برای ادی رخ میده. وقتی ادی به خونه میرسه، پدرش رو میبینه که با شلیک گلوله در حال مرگه. اینجاست که مشخص میشه پدر ادی با اینکه رئیس باند خلافکاری بوده، اما کسی بوده که از درون تشکیلات کارتل علیه امپراتوری جرم و جنایت فعالیت میکرده و میخواسته اونا رو برای همیشه از بین ببره. حالا که ادی از این قضیه باخبر شده که مرگ پدرش توسط گروه‌های کارتل اتفاق افتاده، اونا به شدت دنبال اینن که ادی رو هم سربنیست کنن. واسه همین پدرش به ادی میگه مسئولیت مرگش رو به عهده بگیره و به زندان بره، چون که اونجا جاش امن‌تره و اگه بیرون باشه به راحتی ممکنه کشته بشه. اینطوری میشه که ادی برای مدت 8 سال راهی زندان میشه. یه روز وقتی زندانیا شورش میکنن، ادی میبینه که یه نفر از یه سبک مبارزه خاص تو اون شورش داره استفاده میکنه. ادی شیفته این سبک مبارزه میشه و از اون پیرمرد میخواد که شاگردش بشه. ادی تا آخر دوران زندانش هر روز با این پیرمرد تمرین میکنه و بیشتر درباره این سبک مبارزه و استادش یاد میگیره. نکته جالب اینه که اسم این پیرمرد هیچ وقت گفته نمیشه. با این حال میدونیم که اون از خانواده مونتیروه، چرا که پدر بزرگ کریستی مونتیروه. پیرمرد چون میدونه ادی زودتر ازش آزاد میشه، از ادی میخواد که بعد از آزادی به نوش آموزش بده، قولی که ادی بعدها بهش عمل میکنه. ادی بعد آزادی از زندان موفق میشه یکی از سردسته‌های باند خلافکارا رو پیدا کنه، کتکش بزنه و با بازجویی ازش بفهمه چه کسی مسئول کشتن پدرش بوده. کسی که دستور قتل پدرش رو داده بود کسی نبود جز کازویا میشیما، رئیس سابق زاتباتسو و کسی که مدت‌ها بود که مرده بود. در ادامه ادی بالاخره نوه استادش به نام کریستی رو پیدا میکنه و بهش همون سبک پدر بزرگش رو آموزش میده و اون با اون سن کمش بسیار پیشرفت میکنه و به یه نابغه تبدیل میشه. در جریان اتفاقات بازی تکن 4 ادی به طور مرموزی ناپدید میشه بدون اینکه هیچ توضیحی به کریستی بده. با بازگشت کازویا میشیما آتش انتقام ادی بلافاصله دوباره ظاهر میشه. واسه همین ادی به دنبال شکار کازویا وارد تورنمنت 4 پادشاه مشت آهنی میشه. این وسط در حالی که ادی به دنبال کازویا بوده، کریستی هم تلاش میکنه تا ادی رو پیدا کنه، اما ادی موفق نمیشه کازویا رو پیدا کنه. ادی و کریستی در ادامه به استاد مونتیرو یعنی پدر بزرگ کریستی میرسن، اما سلامتی
پیرمرد به شدت به خطر افتاده و بلافاصله بعد از آزادی از زندان بستری میشه. به ادی و کریستی گفته میشه که پیرمرد از یه بیماری لاعلاج رنج میبره و 6 ماه بیشتر زنده نیست. اما ادی و کریستی میخوان جلوی سرنوشت رو بگیرن و با آگاهی از داروی پیشرفته‌ای که باند میشیما در اختیار داره وارد تورنمنت پنجم پادشاه مشت آهنین میشن به امید اینکه بتونن درمانی برای نجات پیرمرد پیدا کنن. اما با وجود تلاش‌ها و مبارزات سختشون همه چیز به طرز فاجعه باری پیش میره، چرا که هیچ کدومشون برنده تورنمنت نمیشن و سلامتی پیرمرد همچنان بدتر و بدتر میشه. با توجه به اینکه گزینه‌های زیادی برای ادی باقی نمونده بود، اون با جین کازاما رهبر نیوزایباتسو متحد میشه که شرایط فعلی ادی رو درک میکنه. بنابراین جین موافقت میکنه که به پیرمرد برای درمانی که به شدت نیاز داره کمک کنه، اما فقط در ازای خدمات ادی، یعنی پیوستن ادی به نیروی تکن و تبدیل شدن به یکی از ژنرال‌های جین. در حالی که در ظاهر این کار چندان بد به نظر نمیرسه، اما این یه تصمیم وحشتناکه، چرا که با پیوستن به گروه جین کازاما ادی در جنگ نابودی با جین همکاری میکنه و شاهد انجام کارهای وحشتناک و غیر انسانی میشه. با این حال با دونستن اینکه استادش چقدر به این درمان نیاز داره، ادی به همکاری با جین ادامه میده. همچنین در همین حین ادی ارتباط خودش را با کریستی قطع میکنه تا اونو ایمن و دور از خودش نگه داره. رابطه ادی و کریستی تو این دوره بسیار پرتنش میشه و در نهایت ارتباطشون با هم قطع میشه. در پایان ماجراهای تکن 6 ادی دوباره با کریستی ملاقات میکنه، اما در مراسم خاکسپاری استادشون، چرا که پیرمرد سرانجام تسلیم بیماری خودش میشه و از دنیا میره. اگرچه ادی و کریستی آشتی میکنن، اما شکاف قابل توجهی در رابطه اونا ایجاد میشه، چرا که ادی در زمان مرگ پیرمرد کنارش نبوده، چیزی که قلب کریستی رو شکونده. ادی بعد مرگ استادش به برزیل برمیگرده و یه پرورشگاه افتتاح میکنه و به بچه‌های بی سرپرست سبک خودش رو آموزش میده. تو بازی تکن 7 وقتی هیهاچی میشیما برمیگرده و اعلام میکنه که میخواد 7مین تورنمنت پادشاه مشت آهنین برگزار بشه، ادی هم وارد بازی میشه تا کازویا میشیما رو پیدا کنه و انتقام مرگ پدرش رو بگیره و تا اونجا پیش میره که وارد شرکتی به نام جی میشه تا رد کازویا رو بزنه. ولی وقتی اونجا میرسه با کسی روبرو میشه که اصلا انتظارشو نداره، یه ستاره کیپاپ و ماشین تبلیغاتی شرکت جی، لاکی کلوی. مبارزه ادی و کلوی دو تا پایان مختلف میتونه داشته باشه و هنوز مشخص نیست که کدومش اصلی یا کننه. اگه ادی برنده بشه و کلوی رو شکست بده، وقتی بخواد ازش سوال کنه که کازویا کجاست، کلوی یه یادداشت بهش میده که حواسش رو پرت میکنه و بعدش فرار میکنه و این باعث میشه ادی هیچ جوابی نگیره و فقط بیشتر عصبانی و ناامید بشه. و اگه کلوی برنده بشه، ادی رو استخدام میکنه که رقصنده پشتیبانش بشه. کلوی خیلی سختگیره و ادی رو هم حسابی میزنه. کاراکتر ادی در قالب بسته الحاقی یا همون DLC به بازی تکن 8 اضافه شده که تو این شماره ادی گوردو توسط یوشیمیتسو از مرگ در حمله ناموفق به شرکت جین نجات پیدا میکنه. یوشیمیتسو بعدش ادی رو با لیدیا سوبیسکا دوباره روبرو میکنه، کسی که ادی در گذشته اونو میشناخته. حرکات آکروباتیک و بریک دنس مخصوص ادی گوردو خیلی ها رو در سراسر دنیا به این رشته و حرکات آکروباتیک علاقه‌مند کرده و تو فضای مجازی با شبیه سازی حرکات ادی بازدید زیادی میگیرن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 30 فکت جالب درباره لوئیس سرا از بازی رزیدنت ایول 4. لوئیس سرا اسم کامل کاراکتر لوئیس نیست، اسم کاملش لوئیس سرا ناواروه. ماساکی یاماناکا که دیزاینر کاراکتر لوئیسه میگه که کاراکتر لوئیس بر اساس شخصیت ویگو مورتنسن که نقش ارگورن رو در سگانه ارباب حلقه ها بازی میکرد طراحی شده. صدا پیشه لوئیس در نسخه اورجینال رینو رومانوه.